سلام به پسرای خوبم. امیدوارم که حال همگیتون خوب باشه. درس 17 بخوانیم، کار و تلاش. درس رو از روش میخونم، با دقت گوش کنید و یاد بگیرید. کار و تلاش. به راهی در سلیمان دید موری، که با پای ملخ می کرد زوری. به زحمت خویش را هر سو کشیدی، وزان بار گران هر دم خمیدی. ز هر گردی برون افتادی از راه، ز هر بادی پریدی چون پر کاه. چنان بگرفته راه سعی در پیش، که فارغ گشته از هر کس جز او خویش. به تندی گفت کای مسکین نادان، چرایی فارغ از ملک سلیمان؟ بیا زین ره به قصر پادشاهی، بخور در سفره ما هر چه خواهی. چرا باید چنین خونابه خوردن، تمام عمر خود را بار بردن؟ ره است اینجا و مردم رهگذارند، مبادا بر سرت پایی گذارند. مکش بیهوده این بار گران را، میازار از برای جسم جان را. بگفت از سور کمتر گوی با مور، که موران را قناعت خوشتر از سور. نیفتد با کسی ما را سر و کار، که خود هم توشه داریم و هم انبار. مرا امید راحت هاست زین رنج، من این پای ملخ ندهم به 100 گنج. گرت همواره باید کامکاری، ز مور آموز رسم بردباری. مرو راهی که پایت را ببندند، مکن کاری که هوشیاران بخندند. گه تدبیر عاقل باش و بینا، ره امروز را مسپار فردا. بکوش اندر بهار زندگانی، که شد پیرایه پیری جوانی. شعر از پروین اعتصامی.